آقا سید، شاید 50 تا از ائمه جمعه برادران اهل سنت رو بنده فالو کردم. شما 5 روزه به تمام مریدانتون و به جماعت اهل سنت دارین میگین که برین روزه بگیرین این چند روز عاشورا رو. من روایت از خود احتمالاً عایشه بود یا شخص همچین چیزی میارم که اصلا روز عاشورا رو بعد از آمدن روزه ماه مبارک حضرت رسول صلی الله علیه و سلم انجام نداد و گفت انجام هم ندین. شما اینها رو مطرح میکنین، بعد اومدین اینجا کجاست حدیثی که کجاست که رسول الله نهی کرده باشه از روزی عاشورا؟ من اگر اینطور دلیل از شما بخوام آخرش من میان ناجوان مرد دیگه. کجاست که حضرت رسول گفته روزی عاشورا روزه نگیرید؟ امام محمد باقر گفته روزه بگیرید، امام جعفر صادق گفته روزه بگیرید، در کتب خودتون هم هست. حالا میگه رسول الله گفته روزه نگیرید. کجاست آقا؟ یه دلیل بیار. من چندین دلیل میارم. اهل بیت علیهم السلام اون از باب تقیه بوده. 10 ها روایت داریم که فرمودن روزه نگیرین در این روز. شما روایت که یه دلیل شیخ حسن بیا که رسول الله از روز عاشورا نهی کرده باشه. حضرت رسول صلی الله علیه و سلم نقل از خود عایشه هستش که وقتی که روزه ماه مبارک تشریع شد دیگه حضرت رسول صلی الله علیه و سلم روزه ماه من دلیل گفتم شیخ حسن، توضیحات شما رو نخواستم، توضیحاتت برای بار سومه. یک حدیث، این حدیثی که شما میگید متن عربیش اسم کتابش رو بیار تا ما بریم کتاب رو ببینیم. منم حدیثی که شما از من خواستید اصبحت بخن اصبحت مولا لكل مؤمن و مؤمنه گفتم العلل المتناهیه عبدالرحمن بن علی بن الجوزی جلد 1 صفحه 223 سندم نشون دادم، متنم نشون دادم. اگر خواستید بازم بیشتر توضیح میدم. حالا شما ببینید چقدر بین من و شما فرق رو ببینید. شما دلیل از من میخواید، این از دهنت سوال تموم نمیشه مگر اینکه من دلیل با متن با اسم کتاب با همه چیز نشون میدم. من از شما دلیل میخوام، میگه آقا جلسه بعد من میارم. خب جلسه بعد نمیارید، جلسه بعد نمیارید، 10 تا جلسه میشه، بعدم که حالا میگیم آقا بیارید میگیم این ناجوان مردی. الان شما بیارید اشکال نداره که حضرت رسول، حضرت عایشه گفتید که حضرت نقل کرده که رسول الله روزه عاشورا رو نهی کرده، گفته روزی نگیرید. کجاست این آقا؟ بله ایشون روایتی که 100% اینو که یقین دارم که فرمودن که یک نقل خیلی مختصی که میگه که حضرت رسول صلی الله علیه و سلم فرمودن عاشورا رو دوست دارین بگیرین، دوست ندارین نگیرین، من نمیگیرم. این اصلا خیلی نها کنین. فعلا اجازه بدید نهی رسول الله، نه اینو فعلا بگذارید. شما گفتید رسول الله نهی کرده از روز عاشورا روزه گرفتن. اینو که بگیرید دوست دارین بگیرین، دوست دارین نگیرین، اون بحث جداست. فعلا نمیخوام سراغ این بریم. بله اینم بهش میرسیم. حالا شما روایتی بیارید که رسول الله، چون بمیشه قسن شما توقع نداشته باشید یه مطلبی بگید بعد ما ارفاق بهتون بدیم. مگر مسئله مال من و بابام بود بله میگفتم آقا ولش کن، هر چی گفت مهم نیست. ولی مسئله دین خداست. میگی که حضرت عایشه حدیثی از رسول الله نقل کرده که روز عاشورا رو نهی کرده از روزه گرفتن. حالا ما دلیل میخوایم. آقا دلیل کجاست؟ حدیث شما بزرگوار به بنده ارفاقی نکردیم. بوسیدن قبر همونطور که میشود حجرالاسود رو بوسید، قبر هم میشه بوسید. همونطوری که شما قرآن رو اون کار باهاش کردین، ما هم خدمت شما میتونیم. منم خدمتت گفتم. پس اگر یه نفری شتر سفید رو ببوسه و بگه آقا شتر پیامبر شتر سفید بود و شتر پرست بشیم، از نظر شما گفتید اشکالی نداره دیگه، درسته؟ مثل گاو پرستا گاو میپرستن، ما شتر سفید که بگن آقا رسول الله بر این شتر سفید سوار میشد و میبوسید و ببوسن شتر سفید و گل هم در گردن شتر سفید بندازن، بگن آقا همونطور که حجرالاسود میبوسیم. شما گفتید نمیدونم تو این قضیه چی گفتید، من یادم رفته، نمیدونم چه جواب دادید. جایز از جایز نیست نمیدونم. شما خودتون الان بالای قبر ابوبکر و عمر بنا ساختین. شما خودتون بالای قبر بنا نبود، از قبل بنا بوده. اتاق حضرت عایشه از قبل وجود داشته، حضرت رسول اونجا دفن شدن. بله گنبد سبز یک بدعتیه، این همه روی این قضیه صحبتی نیست. بله ما با دهن پر میگیم، ولی شما شجاعت اینو داشته باشید بگید بله گنبد سبز، گنبد ساختن بر قبر جایز نیست. این با دهن پر من میگم، ولی مأموریت خراب کردن یه بحث دیگری است. ولی من این اعتقاد خودم میگم. ولی حالا شما اشکال نداره. پس این که گفتید رسول الله روز عاشورا رو نهی کرده، اینم دلیلش ندارید. آقا اینم میبندیم، چون من اگه مطالبه بکنم میشم ناجوان مرد. منم دلیل مطالبه نمیکنم، چون شما ناراحت میشید دیگه. بله آقا سید، این بزرگوار ما مثل شما الحمدلله نیستیم. شما در وسعت نعمت هستین، شکر خداوند. بنده اینترنتم ای زده،
ایزده اصلا باز نمیکنه سفر رو. تمام این مطالب رو آماده کردم، در واتساپم ریختم که بعد برم در فتوکپی محل اینها رو کپی کنم. خدا شاهد قسم این دیدم انقدر بحثا از گذشته تننبار شده، بحث جدید رو من نرم این کار رو بکنم، در صورتی که تمام مطالب بنده کپی میشه، هایلایت میشه، تقسیم بندی میشه. شما این فرصت نشد ولی بحثایی که از گذشته بنده میخوام انجام بدم، شما چه مطلبی داری که تمام بحثایی که مفیده تقسیم بندی شده راجع به انواع، شما بحث روزی که تو شبکه کردی بنده میام جواب میدم. شما راجع به اون چیزایی که بحث کردی غم زنی رو 20 روزه دارید تقبیح میکنید. شما از فرماندهانتون شما فرار کردن یک کلمه نمیگین، دائم چسبیدین به شیعه چنین است و چنان است. شما همش دارین تفرقه افکنی میکنین، همش دارین نفرت پراکنی میکنین. کامنت های شما رو من خوندم، یک نفر از مریدان شما مؤدبانه کامنت شاید نفرسته، از هر 10 تا 9 تاشون توهین مینویسن. شما افراد توهین کننده و فحاش دارین بار میارین، شما برادری رو از بین دارین میبرین، شما همش دارین تفرقه میندازین، بحث دوستانه رو به همه جا کشوندین، صدها شبهه مطرح کردین، در صورتی که بحث یکی بگو یکی بشنوی که شما میذاشتین خوب بود. الان اومدین عوض کردین، نمیذارین بنده هم به قدر کافی حرف بزنم، همش هم دارین از اول برنامه هم شروع کردین که این شیخ حسن چنین کرد و چنان کرد. خب اگر ما یه آدم تعجب میکنم، ما این همه مطلب آماده کردم، یکی یکی هم دارم توضیح میدم. لعنت خدا و همه ملائکه بر من اگر از زیر یک دونه از سوال شما در رفته باشم، والله قسم اگر به چشمم میخورد مینوشتم. اما وقتی که دیدم به جای اینکه وقتمو بگذرونم مطالب مهمتری از دارم میارم و از اون شبهه‌ای که شما انداختی گنده ترشو آوردم و مطرح کردم و جواب دادم، این فراری از نیستش، بنده هیچ فراری نکردم. اما بینی و بین الله اون مطلب در این پازه زمانی مقدور نبود برام. اگر میرفتم بحثش علمیه شما و این برنامه شما کیفیتش پایین تر می اومد. اینجا کسی قرار برد و باخت. شیخ حسن عزیز، ببینید بحث هرچه تفرقه افکنی و فتنه انگیزی به ما نسبت میدید اشکال نداره. این به خاطر اینکه موضوع شخصی ما هست من چشم پوشی میکنم، هر چی میخواید در این باره بگید، ولی در مورد دین خدا من نمیتونم کوتاه بیام. وقتی شما در مطالب الان ما قسمت 8 هستیم از این گفتگو، میدونید 8 قسمت قبل شما مطالب ارائه دادید، ما گفتیم اشکال نداره قسمت بعد میاره، گفتیم چون قسمت 3، قسمت 4، قسمت 5، قسمت 6، قسمت 7. تو چه خبر جمع شد تا کی دیگه؟ خب ما حق نداریم شیخ حسن عزیز، اشکال نداره شما هم از ما سوال بکنید. همین که الان به اصبحت بخن شما پرسیدید چقدر زیبا بود، گفت اسم کتاب، گفتم این المتناهیه، گفتی سندش، گفتیم فلان، گفتی اشکالش، گفتم مثل وراق عن شهر ابن حوشب، گفتی همه چی. علا کل من ببینید بحث علمیه. اگر میدونید که براتون ممکن نیست کامپیوترتون ایزده یا نه یا هر چه زده، آقا بگید برای ما فعلا مقدور نیست تا اطلاع ثانوی. هر وقت کامپیوترتون آماده شد درست شد ما در خدمتتون هستیم شیخ حسن. من به شما احترام میگذارم، شما با انسان مؤدبی هستید و من تفرقه افکن نیستم. به من حق بدید، به عنوان یک مسلمان پیرو ابا عبدالله الحسین هستم، میخوام دین خودم از حسین بگیرم. آقا میخوام گناه منه که میخوام بفهمم آیا علی این عمل رو انجام داده یا نه؟ این گناه منه؟ یعنی واقعا این حق منی شما این تو جواب من بدید؟ من گفتم حدیثی که حساب پذیرفتم، ولی به من راه علی را نشون بده. میگه عمر نذاشت راه علی نوشته بشه. خب من چیکار بکنم؟ پس راه علی گم شده دیگه، نیست راه علی. میگه نه راه علی اون چیزی که من آخوند میگیم به امام جعفر صادق نسبت. کتاب امام جعفر صادق کجاست؟ وجود نداره. و هیچ میگه بله زراره که نوشته یعنی امام جعفر صادق گفته. خب این زراره مشخص بود دیگه. حالا کل من شیخ حسن عزیز مگر عمر کتاب نمیتونم این صورت با شما ادامه بدم. بفرمایید. مگر حضرت رسول صلی الله علیه و سلم کتاب داره؟ مگه ابوبکر کتاب داره؟ این بله. بحثای شما خیلی حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم اشکال نداره، خیلی چیز جالب، بسیار جالب. احادیث رسول الله صلی الله علیه رسول الله اگر سواد خوندن نوشتن داشت و کتاب نداشت حرف شما درست، ولی شما بگید امام جعفر صادق خوندن نوشتن بلد نبود. این یک. موضوع دوم، رسول الله صلی الله علیه و سلم شاگردانش رو به حفظ تشویق میاد که حفظ بکنید و احادیثی رو برای حضرت علی، کتابچه حضرت علی، کتابچه عمرو عاص،
کتابچه های متعدد، اینها کتابچه های رسول الله صلی الله علیه و سلم وجود داشته، صحیفه ها مشخصه. و در زمان ابن شهاب زهری شما گفتید 100 خورده سال بعد، نه، در سال 98 هجری ابن شهاب زهری به مأموریت به دستور عمر ابن عبدالعزیز شروع کردن به جمع‌آوری کتاب. مگر مالک ابن انس که موطا نوشت سال چند بوده؟ همون قرن اول دوم بودن دیگه، اوایل قرن دوم و اواخر قرن اول بودن دیگه، در زمان تابعین و بزرگان تابعین بودن. علا کل من در بحث حدیثی با شما نمیخوام وارد بشم. به رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر حدیثی از رسول الله صلی الله علیه و سلم به کثرت به تواتر رسیده، افرادی از رسول الله نقل کردن که خداوند اونها را تعریف کرده و گفته و السابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین تبعوهم باحسان رضی الله عنهم و رضوا عنه. وقتی خدا از اونها راضی بشه، من از اونها راضی نشم که حدیثشون رو قبول کنم. و لهذا اگر شما بگید امام جعفر صادق سواد خوندن نوشتن نداشت، حرف درست، میگم بله، بنده خدا خوندن نوشتن بلد نبوده که کتابی بنویسه. ولی در زمان امام جعفر صادق امام ابو حنیفه، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل و این امامان کتاب می نوشتن. اونها تو زندان هم بودن، امام جعفر صادق هم تو زندان بود مثلا شما میگید. بعدم تازه امام رضا که ولیعهد مأمون ولیعهد بود، حالا اونها تو زندان بودن ولی امام رضا، تا جالب اینجاست که امام رضا در زمان قول به خلق قرآن ولیعهد بود. در زمان قول به خلق قرآن ولیعهد بود، در سیستم حکومتی بود، در حالی که امام احمد بن حنبل در زمان همون خلفای عباسی تو زندان بود، به خاطری که در مقابل بدعت ساکت نشد. ولی میگید لابد میگید امام رضا ساکت شد در مقابل بدعتی که بود. سید اون تایمرتون رو محبت کنین بذارین. ان ابن عمر قال صام النبی صلی الله علیه و آله و سلم عاشورا و امر به صیامه فلما فرض رمضان ترک. صحیح بخاری جلد 2 صفحه 226. و ان رسول الله صلی الله علیه فرضیت روزی عاشورا فرضیتش با رمضان از بین رفت، اما نهی رسول الله، شما گفتید رسول الله نهی کرده. این که فرضیت عاشورا بعد از رمضان ساقط شد، بله دیگه فرض نشد، ترک فرضیتش واضحه. آقا سید بله. ترک کرد، یعنی ترک کرد روزه گرفتن. شما شما خودت نهی کرده. بله روزه عاشورا. پس امام محمد باقر که گفته روزه بگیرید اشتباه کرده. امام جعفر صادق میگه تقیه دیگه. تقیه چی؟ تقیه چطوری میتونید تقیه تشخیص بدید؟ میگه هر چه ما آخوندها گفتیم تقیه هست یعنی تقیه هست، هر چه تقیه نیست تقیه نیست. بعدش رسول الله فرضیتش رو ترک کردن و نه نهی. شما گفتید رسول الله نهی کرده. کجاست که رسول الله نهی کرده باشه؟ شیخ حسن بین ترک کردن و بین نهی کردن دو تعبیر کاملا شناخته شده است.